سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و مزاج و در هر کجای این کره زیبا که زیست میکنید. در این ویدیو میخوام در مورد غلظت خون صحبت بکنم و اهمیت غلظت خون و رقیق سازی خون به روش‌های طبیعی و نچرال به جای مصرف آسپرین و اینکه غلظت خون چقدر روی سلامتی ما تأثیر داره و چه علت‌هایی داره که خون ما غلیظ میشه و آیا روی اندام‌های دیگه هم تأثیر داره یا نه و چه نشانه‌هایی داره. این مطالب رو میخوام در این ویدیو خدمت شما عرض بکنم. با من همراه باشید. غلظت خون یه موضوع بسیار بسیار مهمه. چرا؟ به خاطری که وقتی خون غلیظ میشه به قلب و عروق فشار میاد و مشکلات عدیده‌ای رو میتونه ایجاد بکنه و همطور که در جریان هستید یکی از علتهای اصلی مرگ و میر در کل دنیا ناشی از فشار خون بالا، سکته‌های قلبی و عوارضی هست که از غلظت خون ناشی میشه. عزیزان، کسی که خونش غلیظ باشه چشش ضعیف میشه. کسی که خونش غلیظ باشه درد سیاتیک و کمردرد میاد سراغش. کسی که خونش غلیظ باشه کسالت و بیحالی میاد سراغش. همیشه دچار خواب آلودگی و کسالته. کسی که خونش غلیظ میشه دست و پاش خواب میره. کسی که خونش غلیظ میشه در واقع یک آدمیه با راندمان 50% از لحاظ انرژی افت میکنه، از لحاظ روحیه افت میکنه. بصورات جلدی میاد سراغش. کسی که غلظت خون دچار میشه پوستش تیره میشه عزیزان. و کسی که غلظت خون دچار بشه قطعاً اندامهای درونیش رو هم تحت تاثیر قرار میده و دچار کبد چرب، دچار مشکلات غدد، خصوصاً روی غده لوزالمعده اثر میذاره و روی باعث حتی دیابت میتونه باشه. بنابراین غلظت خون رو به عنوان یک ام الامراض بشناسید و سعی بکنید که نذارید خونتون غلیظ بشه. به خاطر همین مهم هست که بعد از 40 سالگی یا 50 سالگی توصیه میکنن حتما روزی یه عدد آسپرین بخورید که خونتون غلیظ نشه. چرا؟ چون خیلی مهمه که خون غلیظ نشه. غلظت خون انواع و اقسام بیماری ها رو به همراه خواهد داشت. حالا من در این ویدیو میخوام بگم که آسپرین که 17 تا عارضه شناخته شده داره نخورید و علت غلظت خون رو بشناسید و با روش‌های نچرال ارگانیک بدن خودتون رو از دچار شدن به غلظت خون رهایی بدین و خونتون رو همیشه رقیق نگه دارید. یک جمله کلیدی میخوام بگم عزیزان. میخوام یک فرمول، یک اکسیر به شما بگم. کسانی که دنبال جوانی هستند، کسانی که دوست دارن سلامتیشون رو در دوران پیری هم حفظ بکنن، مراقب باشن خونشون غلیظ نشه. رقیق سازی خون باعث جوانی و نشاط میشه. خب چه کار بکنیم که غلظت خون دچار نشیم عزیزان؟ ببینید، قبل از اینکه بریم سراغ دارو و اینکه بگیم این دارو رو بخور یا داروهای گیاهی رو بخور یا مثلا روش‌هایی که شما رو به زحمت بندازه، قبلش بهتره بدونیم که چه عاملی باعث غلظت خون میشه. این بهتر نیست که علت رو بدونیم، چون هر دردی یه علتی داره، هر بیماری یه علتی داره. ببینید عزیزان، علت غلظت خون میتونه از کم آبی باشه. بعضی وقت بدن انسان دچار کم آبی میشه. چطوری؟ کسانی که زیاد چای میخورن یا قهوه میخورن یا شکر میخورن، اینها بدن انسان رو کم آب میکنه. چرا؟ چون املاح بدن رو خارج میکنه و خروج این املاح باعث کم آبی بدن میشه. علت دوم کم نمک خوردنه. کسانی که نمک بدنشون کم میشه اینها هم دچار کم آبی میشن. نمک منظور ما NaCl نیست. ما NaCl رو به عنوان نمک خوراکی اصلا نمیشناسیم و قبول نداریم. منظور ما نمک طبیعی هست که در ویدیوی نمک هم بهش اشاره کردیم. بنابراین املاح کافی که در نمک انواع مختلفی از مواد رو بایستی به صورت کمپلکس ما دریافت بکنیم در نمک‌های نچرال هست. اون نمک رو اگر ما بچشیم روزانه، آب رو در بدن انسان تنظیم میکنه و نمیذاره ما دچار غلظت خون بشیم. علت بعدی غلظت خون عزیزان استفاده بیش از حد از فرورده‌های حیوانی هست. کسانی که عاشق گوشتن، عاشق چربی و عاشق خلاصه غذاهای حیوانی، تخم مرغ یا غذاهای گوشتی هستن، اینها دچار غلظت خون میشن. به خاطر همین راهکاراشو بایستی بلد باشن که من در ادامه البته خدمت شما خواهم گفت چه کار بکنید که دچار غلظت خون نشید. و ایرانی‌های قدیم ما اینقدر حکیم بودن، اینقدر عالم بودن که وقتی که غذای گوشتی رو می‌خواستن سرو کنن، اینو با سیر می‌پختن، با پیاز می‌پختن، یا اینکه میگفتن روی کباب سماق بریزید. چرا؟ چون اینها خونو رقیق میکنه و اجازه نمیده که شما دچار غلظت خون بشید.
علت بعدی غلظت خون از آن یبوست هست. کسانی که یبوست دارن هم دچار غلظت خون میشن. چرا؟ به خاطر اینکه مواد دفعی که بایستی به موقع دفع بشن، وقتی که فرد دچار یبوست هست اینها دوباره بازجذب میشن داخل خون، بعضی از چربی ها، قندها، که خود این باعث غلظت خون میشه. بنابراین یبوست رو حتما بایستی برطرف بفرمایید برای رفع غلظت خون. مورد بعد از آن کمبود اکسیژن هست. زمانی که اکسیژن کم میشه، مثلا افرادی که خیلی ماسک میزنن، چون میزان اکسیژن رسانی به خون کم میشه، بدن برای رفع کمبود اکسیژن میاد تکثیر گلبولهای قرمز رو در دستور میذاره و افزایش اونها باعث غلظت خون میشه. بنابراین کسانی که اکسیژن کافی به بدن نمیرسونن یا خیلی از ماسک استفاده میکنن، نفسهای عمیق نمیکشن، اینها دچار غلظت خون میشن. خصوصا افرادی که با گوشی زیاد کار میکنن، نفساشون خیلی حبس شده و کوتاه میشه. دقت بکنید زمانی که با گوشی کار میکنید، که الان اکثر جامعه تو این وضعیت هستن، نفسهای عمیق رو کم میکشن، که خود بحث نفس کشیدن یک موضوع بسیار مهمی هست. این باعث غلظت خون میتونه باشه. بنابراین به طبیعت میتونید برید و نفس عمیق بکشید، یا سعی کنید در روز صبح تا شب 40 تا نفس عمیق حداقل بکشید. البته پشت سر هم نباشه، میتونید در فاصله های مختلف این کار انجام بدید که دچار سردرد هم نشید. مورد بعد از آن، بعضی از داروها هم باعث غلظت خون میشه یا بعضی از واکسن ها باعث غلظت خون میشه. و علت بعدی غلظت خون آلودگی هوا هست. کسانی که در معرض آلودگی هوا هستن، اینها دچار غلظت خون میشن. یه مورد دیگه هم هست علت غلظت خون که به صورت نچرال هست، یعنی طبیعت بدن ما از سن 50 سال به بعد به صورت اتومات یه مقداری خون رو غلیظ میکنه و به خاطر همین ما بایستی بلد باشیم چطوری تدبیر بکنیم برای بدن خودمون که در واقع این مشکل ساز نشه و بیش از حد خونمون غلیظ نشه. لایک و کامنت فراموش نشه تا این ویدیو به افراد بیشتری نشون داده بشه. متشکرم از کامنت های پرمهرتون. یه سوالی ممکنه براتون پیش بیاد، غلظت خون رو ما چطوری تشخیص بدیم؟ آیا غلظت خون رو باید بریم آزمایش خون بدیم یا نه؟ خیر، نیاز به رفتن به آزمایش نیست، گرچه آزمایش هم که برید نمیتونه غلظت خون شما رو به صورت قطعی نشون بده، چرا که بحث غلظت خون چندین پارامتر هست و ممکنه شما همه اون آزمایش‌ها رو انجام ندید. کسی که تعداد گلبولهای قرمزش افزایش پیدا کنه، کسی که قند و چربی خونش از حد نرمال افزایش پیدا بکنه، کسی که مایعات بدنش کم باشه، اینها دچار غلظت خون میشن و در آزمایش همه اینها رو ممکنه نشون نده. یک سری علائم بالینی داره، شما میتونید به راحتی تشخیص بدید که دچار غلظت خون هستید یا نه. اول اینکه شما ترشحات بدنتون دچار غلظت لزوجت میشه، یعنی مثلا آب دهانتون دچار یک لزوجتی میشه. عذر میخوام، وقتی که آب دهان میندازید میبینید اینجوری کش میاد، این فرد دچار غلظت خون هست. و زمانی که شما خیلی چرتی هستید، کسل هستید، قطعاً یکی از علتها میتونه غلظت خون باشه. کسانی که سرحال نیستن، خوب نمیخوابن و خوابهای آرامی ندارن، بدخواب هستن، هم غلظت خون رو بدونن که احتمالش بسیار بالا هست. نشانه دیگه غلظت خون خواب رفتگی دست و پا هست. دست و پاشون خواب میره، میشینن تو یک وضعیتی دست و پا خواب میره، یکی از علتها غلظت خون هست. مورد بعد از آن، کسی که دچار غلظت خون میشه بدنش دچار یک سری تیرگی ها میشه. بعضی از قسمت های پوستش دچار تیرگی میشه، دور چشم دچار تیرگی میشه، زیر بغل دچار تیرگی میشه. اینها هم نشانه های غلظت خونه. حتی ککمک هم در خیلی از موارد نشانه غلظت خون هست که برای برطرف کردن اون بصورات جلدی نیاز نیست شما برید متخصص پوست، باید در واقع خودتون طبیب خودتون باشید و از درون خون رو پاکسازی بکنید و وقتی خون رقیق بشه قطعاً پوستتون هم شفاف خواهد شد. روش‌های برطرف کردن غلظت خون. حالا که علت‌ها رو شناختید عزیزان، برای برطرف کردن غلظت خون به جای آسپرین یا به جای وارفارین یا به جای داروهای شیمیایی میتونید از این مواد نچرال و طبیعی استفاده کنید. اینجا یک سری مسائل ریزه‌کاری هم داره. ببینید عزیزان، دو نوع رقیق کننده من خدمت شما معرفی میکنم. یک رقیق کننده هایی هست که گرم مزاجه، یک رقیق کننده هایی هست که سرد مزاجه. چرا اینو میگم؟ چون بعضیا واقعا نمیتونن گرمی زیاد بخورن، حس بعدی ممکنه بهشون دست بده یا ضربان قلبشون بره بالا یا به هر علتی نتونن استفاده بکنن و این نکته هست که به اینجا نیاز به تجربه هست و عزیزانی که میان مطالب رو کپی میکنن یا مطالب رو در واقع بدون تجربه به مردم میگن و خودشون نمیدونن چه عوارضی داره، مثلا میگن زنجبیل بخورید برای
رقیق سازی خون. زردچوبه بخورید، فلفل بخورید، بله اینها خون رو رقیق میکنه، ولی برای کسی که گرمای وجودیش زیاد هست این نمیتونه زنجبیل و ادویه و اینا زیاد بخوره. بنابراین من اینا 2 دسته کردم و هم گرم هم سرد، شما خودتون بر اساس مزاج خودتون اینو میتونید تشخیص بدید. رقیق کننده های خون برای کسانی که سرد مزاجتر هستن میتونن اینا رو استفاده کنن. بهترینش سیر هست عزیزان. سیر یه رقیق کننده خیلی خوب هست و روزی 1 حبه سیر از 50 سال به بعد میتونن استفاده بکنن. برای رفع بوی اون هم میتونن با عسل میل بکنن، با مقدار عسل که دیگه دهانشون هم بو نده. پیاز هست، زعفران هست، فلفل هست، سیاهدانه هست که خون رو رقیق میکنه. و نوع دوم رقیق کننده ها که مزاج سردی دارن، اینها مثل زرشک خب در دسترس خیلیا هست، میتونن آبش رو بگیرن، آبگیری کنن، آب زرشک استفاده کنن، یا همطوری 1 قاشق روزانه میل بکنن. اثرات خیلی خوبی روی رقیق سازی داره. مثل سماق، مثل چند تا دونه عناب استفاده کردنش، اینها باعث رقیق کردن میشه. مورد بعد آب انار هست. اگر در دسترس نبود، رب انار. رب انار رو جایگزین کنید عزیزان، به جای رب گوجه فرنگی. رب انار فوق‌العاده اثر جوانسازی رو بدن داره، خون رو رقیق میکنه و اجازه اکسیداسیون نمیده، چون سرشار از آنتی اکسیدانه و آنتی اکسیدان باعث جوانسازی و از بین بردن سلول‌های سرطانی و مضر میشه. مورد بعد میوه‌جات و سبزیجات قرمز رنگ عزیزان، مثل آلبالو، مثل تمشک، مثل گیلاس، مثل شاهتوت، اینا خون رو رقیق میکنه. مثل آلو خون رو رقیق میکنه، بسیار اثر مثبتی داره برای رقیق سازی خون. شما میتونید اینا رو در رژیم غذایی روزانه خودتون قرار بدید به هر شکلی که میتونید. حتی کاهو هم باعث رقیق کردن خون میشه، هم جنبه غذایی داره در واقع و هم جنبه دارویی. برای افرادی که غلظت خون دارن بسیار عالی هست. مرکبات هم خوبه، آب مرکبات هم میتونن استفاده کنن. لیمو ترش بسیار اثر خوبی داره برای رقیق سازی خون. لیمو ترش رو ترک نکنید عزیزان. لیمو ترش رو سر سفره ها بیارید، لیمو ترش تازه رو استفاده بفرمایید. یک ویدیو در مورد سیر لیمو من گفتم که اون رو برای پاکسازی عروق بدن از چربی و رسوب و پلاک در واقع ببینید. خیلی نیاز هست. سال 1 بار اون نسخه رو انجام بدید، بدنتون رو ایمن میکنه در برابر انواع سکته ها و در واقع آنفاکتوس ها و گرفتگی ها و انسدادها. روش بعدی برای رقیق سازی خون عزیزان روشی هست که شما در غذاهاتون میتونید استفاده بکنید و استفاده از روغن‌های طبیعی هست. روغن‌های زیتون و کنجد خون رو رقیق میکنن و روغن‌های صنعتی یا روغن‌های پالم یا روغن‌هایی که در واقع چسبناک هستن و خیلی ارگانیک و سازگار با تن نیستن که در یک ویدیو جداگانه من در مورد روغن‌ها صحبت کردم. ببینید اون روغن‌ها خون رو غلیظ میکنن بدون تردید و روغن زیتون و کنجد رقیق کننده بسیار خوبی هستن و توصیه میکنم حتما برید به سراغ اصلاح روغن در برنامه غذایی خودتون. مورد بعد عزیزان حذف ناهار هست. کسانی که میخوان سریع خونشون رقیق بشه و سرحال و با نشاط زندگی بکنن، خصوصا افراد بالای 50 سالی که تحرک خاصی ندارن و پشت میز نشینن تو خونه، در واقع کار خاصی انجام نمیدن، توصیه میکنم که ناهار رو ببرن سمت عصر استفاده بکنن و خصوصا تایم 12 تا 3 این تایم ناهار نخورن. اگه این تایم حذف بکنن ناهار رو، باعث رقیق سازی خون میشه و آثار خیلی جالبی خواهد داشت. کامنت های خیلی زیادی از حذف ناهار داشتیم. شما هم اگه حذف کردید کامنت بدید به ما و ما رو خوشحال کنید در این کار جالب و اصولی. عزیزان رژیم های غذایی نادرست باعث غلظت خون میشه، خصوصا کسانی که از لبنیات خیلی استفاده میکنن، خصوصا پنیر عزیزان خون رو به شدت غلیظ میکنه، خصوصا کسانی که هر روز پنیر میخورن بدترین صبحانه رو انتخاب میکنن و چای شیرین پنیر غلیظ کننده خون هست و متاسفانه یک چیزی که خیلی باب شده براشون و باعث غلظت خونشون میشه و اونم زمانی که با نونهای بدون سبوس میل میکنن که دچار یبوست هم میشن که خود یبوست هم باز تشدید میکنه غلظت خون رو. بنابراین نون سبوس‌ها رو استفاده بکنن و غذاهای بی محتوا، فست فودها، اینها رو کم بکنید برای رقیق سازی خونتون و غذاهای گیاهی به صورت کلی عزیزان هم آنتی اکسیدان خیلی خوبی به بدن میده، هم اجازه نمیده خون غلیظ بشه و بدن انسان باهاش سازگارتره و باعث رقیق سازی خون میشه. توصیه‌ام اینه که عزیزانی که فعالیت بدنی خاصی ندارن، تو سنین رشد نیستن، انرژی زیادی مصرف نمیکنن، 90% غذاشون گیاهی باشه. سوپ ها، آش ها، خوراک های گیاهی رو
برید از سایت دکتر گرین لایف ببینید، یک سری دستورالعمل‌ها و مقالات در واقع غذایی گذاشتیم، مطالعه بفرمایید. کانال تلگرام ما به نام دکتر جاوید رو هم میتونید دنبال بکنید. داخل اون هم یک سری دستورالعمل‌های غذایی رو در برنامه داریم که میتونید داخل تلگرام هم اطلاعات خودتون رو تکمیل بفرمایید. روش بعدی که عزیزان برای رقیق سازی خون استفاده میکنن در طب سنتی حجامت هست. حجامت خوبه برای رقیق سازی خون و زالو درمانی، البته جفتش خوب هست. ملاحظاتی داره که من در ویدیو حجامت اخیراً بهش پرداختم، کسانی که علاقه دارن میتونن ببینن. زالو درمانی هم، خود زالو برای که خون وقتی که خون رو میمکه، در واقع خون میدونید دیگه سریع شروع میکنه سیستم انعقادی فعال شدن که وقتی زخمی جراحت ایجاد میشه خون در واقع بند بیاد و زالو برای که این کار رو جلوشو بگیره موادی ترشح میکنه که 10 بار قوی تر از وارفارین و اینها عمل میکنه. در واقع یک وارفارین طبیعی تزریق میکنه در خون که اجازه نده خون لخته بشه و خون رو میمکه. بنابراین زالو وقتی کسی استفاده میکنه در روش‌های طب سنتی، البته حتما زیر نظر متخصص باید انجام بشه این کار. زمانی که زالو استفاده میکنن تا مدت چندین سال این مواد رقیق کننده داخل خونشون باقی میمونه و من البته توصیه‌ام روش‌های ارگانیک، غذایی و ساده هست. روش‌های تهاجمی، این روش‌های زالو و حجامت فقط در موارد اورژانسی بنده توصیه میکنم، در غیر این صورت خیر. ممنون از همراهی شما عزیزان، امیدوارم که این ویدیو به درتون خورده باشه و اینو بدونید عزیزان این مطالب نتیجه تجربه بیش از 18 سال طبابت بنده هست، در اختیار شما قرار میدم. ممنون از همراهی پرمهر شما.